दोस्ता सलाम अलैकुम। ये वीडियो रा लाजमी तोख कनिन और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कनिन। ये दबारे फिजियोथेरापी अस्ता दही जाय कि मादोम डॉक्टर आजम काकड़ साहब एक माहिर फिजियोथेरापिस्ट अस्ता उना इंज मरीज़ार इलाज मुना बसयार मरीज़ाय फाली जमात दिदुम कि दहिंजी تا بسیار هدره خوب شده و رمیتر آقا است که کمرش درد مکده گالینا بهتری محسوس مونه و مریضارم ما پیش در ویدیو شمور نشان میدم انشالله و نارم لازمی توف کنین و در زی سلسله مسل در استغان در جوړ در و در سلسله فالج یا یگو معذوری دیگه است در زی سلسله شما که دکتر اعظم کاکڑ صاحب لازمی رابطه کنین. ادرس زینا در میدان شهدا کم تا مای دست چپ دکان ازنا است آسان پیدا میشه شما که ازنا رجوع کده خود خورا از مختلف دردا نجات داده میتونین. بسیار تشکر اور ویدیو را تمام توخ کنین بسیار معلومات زیاد شما حاصل میتونین. دوستا اینجی امزی قوما عاجی سفر محمد که بریشی چند راه پیش اینا شکار فالج شده بودن خدای نار شفا بده اینا عالی کافی بهتری محسوس مونه شمور ملاو مونم کده صاحبم پیش صاحب است. عاجی صاحب سلام علیکم چطور هستین؟ خوب الحمدلله. حال طبیعت شما بازگاه کده بهتر است؟ آره زگاه کده گاه به باجگاه جمدن هم نال تانا مروم نه در آخر ملی کارنی پاس ماشاءالله. اینا دکتر اعظم کاکڑ صاحب که شمور درو فیزیوتراپی کراونه اینا مطلب اینجش برای ورزش ما این دیگه امور عرض کنین که مردم هم بیشنوه. مردم دیگه چی عرض کنی برادر جان زمین مردم اگه دیده شد در چهار طرف شاید رفته شد مگر اینجا خوب است می دکتر صاحب خودش هم خوب است وسایلش هم خوب است برادر جان بلدی امزی مریض هر کس که مریض اگه استفاده منه اگه استفاده نمونه بلدی چوکی که ما میشه او علایده اگه استفاده منه بسیار چیزا هست که استفاده کنه کمبود نیه. اینا لی شما در شروع دیست خشور داده نمیتونستین علی بالکو دیستای خو؟ خو ماشاءالله ماشاءالله زبردست. چند دیر مشا ورزش مونین آقا حاجی اینجی پیش دکتر صاحب؟ پیش دکتر صاحب یک 3 ماه شد. خو مطلب زیاد اکتفا شده زیاد خوب شدین. الحمدلله. خدای شکر حاجی جان خدا شما را مزید شفا بده انشالله از دست دکتر صاحب. دوستا امی مریضم قومای مو است که اینا شکاری فالج شده بوده چند دیر پیش یه تیم درو تنس تراپی شده رایین اینا یعنی توق میتونین شما دکتر صاحب بسیار یک بهترین علاج کرده رایه مردم را به ذریعه فیزیوتراپی علاج فالج را کرده رایه. هر کس کمر درد است پای درد است زانو درد است اونا که دکتر صاحب رابطه میتونن. ادرس ازنا است در میدان شهدا کم تاتر دست چپ کلینیک از اینا است شما که ازنا رابطه میتونین. همی ترازی قومای مم درو تنس تراپی جاری است اینا هم شکاری فالج شده بودن این توق میتونین شما بسیار د بهترین طریقه علاج از ناجاریه. دعاگو است که پروردگار دکتر اعظم کاکڑ صاحب برای از نا باعث شفا جور کنه از توسط از نا اینا تمام شفایاب شنه و از تمام قوما گزارش مونم که در سلسله درد کمر درد پای درد جوړ درد که دکتر صاحب رجوع کنین در کلینیک از نا باین انشالله من کلی مرض خو شما فرق محسوس مونین اور انشالله شفایاب میشین. دوستا اینا یک قوم است که اسم ازنا است غلام محمد اینام فالج ټیکم دبده بل ازنا اینا لی پیش دکتر صاحب ماین برای علاج اینا که شما آقای غلام محمد یگو چیز گفتنی هستین؟ گفتنی نه دیگه چیز گفتنی نیه من تا امروز تبال که ما اینجا جمدم خیلی خوب شدم. فرق محسوس کرده؟ آره. اول خو دست پای چپ تو هیچ کار نمیداد؟ حالی چطوره؟ شور بدین؟ او ماشاءالله زبردست. خو این دستم پورا کار میده؟ خو یا ولی تر کار نمیکرد؟ خو
تو یخی کم که یخ منه درد زیاد میشه. خو فالج دیگه از یخ باید محفوظ بلینی خو دیگه خوب منن دیگه شما اینالی ده بین علاقه که دیگه قوما فالج میشه اونار چی مشوره میدین که مشوره اینمی مشوره میدی اگر رفت برادر ما خود دکتر رفتم دکتر ایت کرامت نکرد کراچی رفتم همینجی پیش دکتر ها رفتم امو دوای زور که مخوردم در نظر میمد که گیل مخورم ایت کرامت نکرد یعنی من چکم دم کم عالم خوبتر شده جانم خوبتر شده سبوک شده جان من خب ماشاءالله یعنی پای من شو در گشتو خیلی خوبه راه میگذم ولی اسمانت همینجی پیدا میاد دردم نمونه خود تو ما یک بغیر کدام سهارا دیگه بدون کدام تیاق بدون کدام گپ خودم پیدا میاد جای ماشاءالله برارم خدا شما رو شفا بده سلامت باشی زنده باشی خدا شما رو شفا بده دوستا دیگه اینمی این بیان ازی برارم گوش کردین که اگر در خانه خدا نخواسته انسان ناجوری است یگو فالج میشه کمر درد پای درد جوڑ درد است شما که دکتر اعظم کاکر صاحب رابطه میتونین کلینیک از نه در چوک شهدا کم تاتر دست چپ منجی کلینیک از نه است انشالله که از این شما شفایاب میشین بسیار تشکر جور باشین خوش باشین خدا شما را همیشه خوشحال بیلا سلامت بیلا आमिर भाई ये कदम मशीन असता ये कदम नर्व के ब्लॉक असता ना और आवाज मना ये अमू या गोर रख के बंद असता ये क्या पकाया द जरिए जी दर्द दरा ना खो लैन दर्द दरा ये रूट ऐसी क्या सा ब्लॉक असता शोर वाइब्रेशन में भी आवाज मना सही ये वाइब्रेशन मशीन असता द जरिए जी नाम ब्लॉक रगरा वाजमना دوستا اینجا پیش دکتر صاحب بسیار خواهرها و مادرها دیدین در سلسله علاج خماین برای فیزیوتراپی از شما اطلاع میدم که انمی جای برای هر قسم درد فالج مریضای فالج کافی از اینجا فایده بالمونه شما از اینجا رجوع میتونین دوستای تیم امیر بایی درو کدزی مریض زینیر توخ کنین درو مساج کراومونه این است الट्रासाउंड आमिर भाई इन भाई को तकलीफ क्या है इनके डिस्क है अच्छा L4 इना डिस्क की कमर दराई बिरार मो दरो आमिर भाई इना अल्ट्रासाउंड का दराइया आमिर भाई अब ये क्या कर रहे हैं आप कौन सा मशीन है ये और क्या इसके नर्व स्टिमुलेटर ऐसा खो नर्व स्टिमुलेट होना खो जी जी बस डिस्क कमर दजी इलाजा बेहतर मुशा हाँ बे दवा था बे गोली था बे सूजन था कल मशीना इलाज में शायद دوستای برارم डिस्क कमर است بقول आमिर भाई ना درو मुगा कि इंशाल्लाह द इंज न मेडिसिन इस्तेमाल मुशा न गो इंजेक्शन टोटली कत फिजियोथेरापी मशीना هستن ورزش است لہذا برای डिस्क कमरम شما اینج رابطه میتونین تشکر आमिर बिरार इना कदम मशीन ये मसाजर रास्ता मसाजर ये सर्कुलेशन ऑफ ब्लड ज्यादा मना ईयन इनी मशीना डॉक्टर साहब मिंगरन शुमो कदजी मशीना इलाज मुशा
اینج کدام قسم کیمیکل میدیسن انجکشن هیچ تر کدام چیزا استعمال نموشه ټوټلی د بلې ورزش اور یعنی مساجر ماشینا اینا کافی تجربه کار است دکتر اعظم کاکڑ صاحب دیگه از تمام اهل علاقه گزارش است که اگر شما مطلب لذید دردا مبتلا هستین تخانه گو فالج است شما پیش دکتر صاحب آورده از تجربات از نا استفاده میتونین دوستا اینجی دکتر صاحب که است سهولت حجامه را میشته در ذریعه حجامه که است مختلف بیماری‌ها را علاج منن اینا یعنی توق میتنین شما برای حجامه هم شما که دکتر صاحب اینجی رجوع میتنین